بگو دیگه برامون دیگه، من سوال نکنم، از وقت مارم نگیر، وقت جمعیتم نگیر. جانم، جان دلم. یه عشق رو هنوز تجربه نکردم. من شده دیگه واقعا تجربه نکردم. وقتی سوء تفاهم مثلا در حد دوست داشتن بوده، ولی بعضی وقتا احساس میکردم دوستانی که اینجا میشینن چه استرسی میگیرن، ولی واقعا یه آدم باید اعتراف کنه انگار همش. ببخشید جان، هم انرژی منو داری میگیری، نه من همجوری باش نگو. نه تجربه میگم، دوست داشتن بود، من نمیدونم اسمش میشه عشق گذاشت یا نه. اصلا به اسمش مهم نیست، تعریف کن. آره دیگه جوون بودم. جوون بودم منظورم که سیبیل نداشتم. الان جوونم، ولی به هر حال فکر کنم سیبیل گذاشتی رفت.